بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند. درس امروزی ما البته به ادامه ویدیوی قبلی است که در ویدیوی قبلی برادرای عزیز ما راجع به البته بخش دیفالت راوتینگ کار کردیم و دیفالت راوتینگ عملی و تیوری با ما مورد مطالعه مورد بحث قرار دادیم و فهمیدیم که دیفالت راوتینگ چیست و با چی منظور ما استفاده میکنیم. برادر عزیز به خاطر از اینکه بتونیم شما را کمک کنیم در فهمیدن دیفالت راوتینگ به شکل بهترترش و همچنین به خاطر از اینکه در آینده ها شما بتونین که دیفالت راوتینگ به شکل طریقه حسنش البته انجام داده بتونین و استرانگ شوین، یک سناریوی بسیار عالی را ما در نظر داریم که امروز برادر عزیز ما شما دیفالت راوتینگ در سناریویی که برای شما تهیه و ترتیب کردیم کار میکنیم و عملا برای شما مورد پرکتیک قرار میدیم. البته سناریوی ما به این شکل یک سناریو که شاید به شکل از آشنا باشین، اما طرز عملیش امروز برادر عزیز ما شما به شکل عملی ما شما کار میکنیم. البته دیگه چیز نخواد کردیم برادران، ما شما دو راوتر البته با هم وصل میکنیم و بعد از او یک راوتر ما که و با دو راوتر دیگه وصل میکنیم و این راوتر ما شما با چندین هست ارتباط میتیم که استاب نتورک میشه و کار دیفالت راوتر هم همیست که با معرفی نمودن استاب نتورک بر راوتر A بر راوتر E دو راوتر اتومات خودش چی شوه؟ آیدنتیفای شوه، معرفی شوه بدون از اینکه ما و شما کدام عملیه از این را انجام بدیم که چطور بتونیم چی کنیم؟ اینا را وصل بسازیم یا که کانکت کنیم. یعنی مطلب ازی برادرها امروز ما و شما این سناریو به شکل پرکتیک و عملا مورد مطالعه مورد بحث قرار میریم در سیسکو پکت تریسر برادر عزیز و به شکل عملی کارش میکنیم و مورد پرکتیک قرار میدیم انشالله که بسیار عالی است سناریو. ما و شما تقریبا 4 راوتر برادر عزیز در این سناریو ضرورت داریم که 4 راوتر البته 4 دانه ایمتی راوتر باز خود ما و شما اینا را حد میکنیم. یک راوتر، ای دو راوتر با می شکلی 3 راوتر و ایام 4 راوتر و ای را یک ذره نزدیکتر می سازیم و هست برادر عزیز ما و شما فقط یک دو هست مشخص میکنیم برای راوتر البته چی؟ برای راوتر خب اینا را باز ما شما ایدنتیفای میکنیم مشخص میکنیم. این استراکچر از برادر عزیز که استراکچر ما شما عملا و پرکتیک کار میکنیم. خب برادر عزیز ما شما ایره راوتر البته راوتر دی قرار میتیم، ایرام راوتر ای قرار میتیم و ایرام راوتر فرض مثال B قرار میتیم یا A قرار میتیم. به اساس همین سناریوی خود کار میکنیم که به جنجال روبرو نشیم و ایران بر راوتر B قرار میتیم. صحیح است انشاءالله برادران. با این شکل یک ساختمان یک استراکچر ما و شما تنظیم کردیم و به هر راوتر ما و شما ضرورت به این داریم که اینا رو چی کنیم برادران؟ ایدنتیفای کنیم، معرفی کنیم و تطبیق کنیم. خب برادر عزیز این استراکچر ما و شما در راوتر انجام میتین. در راوتر B IP 172.168.1.0 و به می شکل برادر عزیز و بین سیریال ها باز از نتورک دو شروع شده. خب خیر البته نتورک های از اینا رو ما و شما سیریال هایش هم ایدنتیفای میکنیم، ترتیب و تنظیم میکنیم و بعد از این باز برادر بین از این راوتر ما البته از نتورک 10.0.0 استفاده میکنیم. بعد از اینکه ایار رو ترتیب و تنظیم کردیم برادر عزیز ما و شما میایم به طرف پرکتیک و عملیش. خب برادر عزیز تا به خاطر تطبیق نمودن اینی آی پی کانفیگریشن ها به شکل عملی به داخل از این راوترها البته ویدیو را من اینجا استاپ میکنم برادر عزیز. بعد از تطبیق نمودن اساین نمودن آی پی آدرس ها به این راوترها دوباره پس شما را به ویدیو البته وصل میسازیم باز عملیش کار میکنیم، چون ضرور نیست برادر عزیز که ما و شما هر بار آی پی آدرسینگ انجام بدیم مصحب شود. البته بعد از انجام دادن آی پی آدرس شما را پس به ویدیو وصل میسازیم. خب البته برادر عزیز ما موفقانه لب عیارسازی کردیم، کانفیگریشن کردیم و به خاطر از اینکه برای شما واضح باشه و شما بفهمین میشه که برای شما ما واضح بسازیم چرا آی پی ستینگ ما نسبت به این سناریو فرق میکنه. یعنی به این ستینگ که در اینجا آی پی آدرس ما انجام دادیم در عملی نکردیم دیگه آی پی دادیم شما ببینین، اما مقصد ما یک مقصد است برادر عزیز. در اینجا ستینگ که ما شما انجام دادیم
در راوتر اول فاس ایترنتش اینه ببینین 10.0.0.1 آی پی دادیم و سریال 1/0 200.1 آی پی دادیم که سریال 1/0 با راوتر A وصل است که راوتر A سریال 1/0 یازی آی پیش است 200.102 که این فعلا این راوتر با این راوتر سریال هایشان یک رقم کنفیگر شده، عیار تیار و فعال است، کدام مشکل کدام پرابلم ندارم. و به این شکل این راوتر هم با راوتر دی وصل کردیم و راوتر ای را با راوتر ای هم وصل کردیم. بین راوتر دی و راوتر ای البته ببخشید بین راوتر دی و راوتر ای ما و شما از آدرس چی برادر عزیز 200.100 استفاده کردیم از نتورک و بین راوتر البته ای و راوتر البته ای ما از 200.200.200 استفاده کردیم نتورکش که در اینجا برای شما کدام جنجال پرابلم نباشه. این طرف اینا با هم وصل است، اما این راوتر با این راوتر میبینید چراغایشون گل است، آف است، بلینکینگ نداره، اینا با هم یعنی کمیونیکیشن نداره. به خاطر ایجاد ارتباط بین راوتر A با راوتر B و راوتر B با راوتر A تا که با این شبکه هم وصل شود، ما و شما از عملیه یا از راوتینگ زیر نام دیفالت راوتینگ انجام میدیم. در PC0 میریم یک بار این کامپیوترها را به سیستم ازی عیارسازی میکنیم. در دسکتاپ آی پی کانفیگریشن ای را آی پی میتیم 10.0.0.2 با سابنت ماسک 10.0.0.1 کلوز میشیم. کلوز. در PC1 میریم در دسکتاپ در آی پی کانفیگریشن 10.0.0.3 و 10.0.0.1 دیفالت گیتویز کلوز میکنیم. کلوز. این حال یک بار پینگ میکنیم راوتر خودش که راوتر خود پینگ میکنه، یعنی بگو پینگ کو راوتر خود من، پینگ کو راوتر خودم که پیش از 10.0.0.1 میگه ریپلای. بسیار عالی. بگو راوتر ای را پینگ کو، راوتر ای آی پی چند است؟ فاس ایترنتش فاس ایترنت راوتر ای این حالا ما شما میبینیم 11.0.0.1 است. اون ببینین فاس ایترنت 0/0 و البته 11.0.0.1 است. یک بار بگو پینگ کو برادر عزیز چی را؟ 11.0.0.1 ایج با هستاش دستینیشن هست اند چرا. مقصد اساسی ما از این است که ما چطور بتانیم پیکت بین راوتر A با راوتر B و راوتر B با راوتر A برقرار بسازیم که با تا به وسیله راوتر A ما اتومات به راوتر D و به راوتر E چی شویم برادر عزیز؟ وصل شویم، کمیونیکیشن انجام بدیم و دیگه عملیه پینگ که ما از داخل خود راوتر انجام دادم میتونیم در پرویلیج مود در اینجا نوشته کنیم پینگ 11.0.0.1 انتر کنیم. در اینجا برای شما میگه تایم اوت. البته برای شما اینجا آپشن میگه که اگر ارتباط هم داشتین میگه، اگر نداشتین چی میگه؟ ساکسس ریت 0%. میگه برادر عزیز ارتباط تو با راوتر چین ابورد است نشد و میگه 0%. هر وقت که 100% آمد موفقانه بفهمین که ارتباط شما چی است برادر عزیز؟ جور است. این حالا برادر عزیز به خاطر عیارسازی و به خاطر کنفیگر نمودن از این که ما بتانیم راوتر A با راوتر B و راوتر B با راوتر A ترانسلیشن انجام بده، کمیونیکیشن انجام داده، بتانه ما شما از دیفالت راوتینگ انجام میدیم. دیفالت راوتینگ فقط ما شما گفتیم کار یا عملیه را انجام میدیم که یعنی ضرورت مثل استاتیک واره نباشه که ما به هر راوتر آیدنتیفای کنیم، معرفی کنیم، دیگه کنیم. فقط یگانه کار، یگانه عملیه را که برادر عزیز ما شما انجام میدیم و مشخص میسازیم ای از برادر عزیز که ما در هر راوتر میریم اگزیت اینترفیس چی میکنیم برادر عزیز؟ آیدنتیفای میکنیم و مشخص میسازیم که اگزیت اینترفیس ما شما چی است و بعد از اون با آیدنتیفای نمودن اگزیت اینترفیس اتومات ما میتونیم که با راوترها چی شویم برادر عزیز؟ وصل شویم. در سناریو میریم برادر، سعی کنین در اینجا متوجه باشین. این سناریو ما با اون سناریو بیخی ست میکنه، فقط یگانه فرق دا آی پی ستنگش. ما آی پی دیگه چیز دادیم، این دیگه چیز است، خب ضرور نیست. سعی کنین برادر در اینجا ساب نتورک می استاب نتورک ما و شما راوتر بی است که هست‌هاش با 172.1.0 برادر عزیز اینا چی شده؟ آدرس دی شده و سیریال های از اینا 172.16.2.2 و 172.16.2.1 اینا آدرس دی شده.
اگزیت اینترفیس و بین راوتر A و راوتر D و راوتر A و راوتر B E برادر عزیز نتورک 10.0.0 استفاده شد. چطور ما میتونیم در راوتر B آیدنتیفیکیشن بر راوتر A تا وصل شود با راوتر D و E؟ میگه this route allows the start network to reach all known networks beyond راوتر A. با وسیله راوتر A ما بتونیم که با نتورک های دیگه دسترسی پیدا کنیم. شما در راوتر B میرین IP راوت نشته میکنین 0.0.0.0 فاصله 0.0.0.0 اما در اگزیت اینترفیس 172 16 2.2 را ما شما ایدنتیفای کنیم. 172 چرا؟ اگزیت اینترفیس برای راوتر B کی است برادر عزیز؟ راوتر A است. در راوتر A دیگه ضرورت در راوتر B دیگه ضرورت به کدام کانفیگریشن نداره که تو انجام بدی که راوتر ای را علایده انجام بدی راوتر دی را خلاص کار تو فقط اینمی عملیه را انجام بدی خلاص. پس میریم در سناریو مثل ده اینجا راوتر B ما با وسیله راوتر A با راوتر D و با راوتر E وصل است و در اگزیت اینترفیس فقط اینی اینترفیس سریال 3/0 است و شما وقتی که آیدنتیفای میکنید فقط در راوتر B 3/0 رو آیدنتیفای میکنید که با شما با وسیله راوتر A میتونین با وسیله راوتر A با راوتر D و راوتر E دسترسی پیدا کنید. چون شما در اینجا اگزیت اینترفیس فقط یک اینترفیس 3/0 است. اگر دگاه میداشتین بازو رو علایده آیدنتیفای میکنید. این حالا برادر عزیز ما و شما در راوتر B ضرورت به این نداره مثل که دستات که انجام میتیم که ما با هر راوتر باید آیدنتیفای جداگانه صورت نه در اینجا فقط در راوتر B راوتر A را اگزیت اینترفیس مشخص میکنید که با کدام اگزیت اینترفیس آیدنتیفای شده خلاص با وسیله عملیات تو با راوتر D و راوتر E اتومات آیدنتیفای میشه بدون کدام مشکل بدون کدام پرابلم. ضرورت به این نداره که ما در راوتر B راوتر D و راوتر E را علایده ما شما چی کنیم آیدنتیفای کنیم یا مشخص بسازیم یا معرفی کنیم. پس به خاطر اقسم یک عملیه را انجام دادن ما در راوتر B میریم سریال 3/0 را آیدنتیفای میکنیم که 3/0 آی پیش 200.100.2 است برادرها. پس میریم در راوتر B و آیدنتیفای میسازیم با کنفیگ تی میریم برادرها کنفیگ ترمینال و در اینجا نشته میکنین آی پی راوت کو برای ما از 0.0.0.0 فاصله 0.0.0.0 فاصله به اگزیت اینترفیس ما چی بود برادرها گفتیم اینی 3/0 که آی پیش میشه 200.100.102 پس میگیم چی برادر عزیز 200.100.102 انتر میکنیم برادر عزیز بعد از این اگزیت میشه. کار ما و شما در اینجا به پایان میرسه در راوتر B در راوتر B کار ما و شما در اینجا به پایان میرسه. این حالا آیا با انجام دادن اقسم یک عملیه راوتر B ما با راوتر A وصل میشه؟ یک سوال ایجاد. سوال دوم با انجام دادن این عملیه آیا راوتر B ما با راوتر D و E هم وصل میشه؟ این دو سوال صحیح است انشاءالله. به خاطر مشخص نبودن و به خاطر چک نبودن از این که آیا ما و شما این قسم یک عملیه را انجام دادن میتونیم یا نه ما و شما عملا چک میکنیم. پس میریم البته با هست PC0 و پینگ میکنیم یک بار راوتر A را که آیا پینگ میکنه یا نه و بعد از او باز عملیه دیگر را پیشتر خو 11.0.0.1 پینگ نکرد. حالا بگو پینگ میکنی حالا میگه destination host unreachable. صحیح است انشاءالله. destination host unreachable بعد دوباره ما و شما چی میکنیم پینگ میکنیم البته یک هست ای که از او از 12.0.0.1 بگو با او ارتباط داری با او هم میگه destination host unreachable و بگو با 13 ببین 13 از دی از برادر عزیز .0.0.1 با ای هم میگه destination host unreachable. دوباره برادر عزیز ما و شما در راوتر B میریم ما و شما یک بار شو رن میکنیم و آی پی راوت 0.0.200.100.100.2 نتورک خارجی ما و شماست. خب البته عملیه ما و شما صورت نگرفت. پس ما و شما چی میکنیم برادر میریم در راوتر A این نتورک هم آیدنتیفای میسازیم این نتورک هم و این نتورک هم. در راوتر A چند اگزیت اینترفیس داریم ما 3 اگزیت اینترفیس داریم. چند؟ 3 اگزیت اینترفیس.
خب البته عملی دیفالت راوت ما شما از راوتر بی به راوتر ای انجام دادیم، اما متاسفانه که این سیریال های ما شما نو شت داون نشده بودن، اینا رو ما یعنی مطلب از اینکه شت داون بودن. پس فالس وقتی منال میبینین بین راوتر ای و راوتر بی ارتباط برقرار شد. اینا یک بار از راوتر با راوتر 11.0.0 باز چک میکنیم که آیا ارتباط داریم یا نه. میگیم پینگ 11.0.0.1 چون آی پی راوت ما انجام دادیم دیفالت. البته دوباره ما شما در کنفیگریشن راوتر بی میریم، اینجا برای سی ما شما انجام دادیم و اینجا یک 3/0 و آی پی راوت میکنیم 3/0 یک بار چک میکنیم در راوتر دو، اینال شو رن میکنیم یک بار آی پی راوت 0.0.0.0.200 صحیح است نه چرا؟ دیفالت راوتینگ ما شما انجام دادیم، انشاءالله کدام مشکل و پرابلم نیست. و از راوتر بی یک بار از اینجا پینگ میکنیم و شما پینگ 11.0.0.1 فکر میکنم که در اینجا البته ارتباط نیست. The success rate is 0. این حالا برادر عزیز در اینجا ما شما عملیه دیگه که انجام میتیم البته ای است که چون exit interface در اینجا ای راوتر هم با ای داره، ما شما چی میکنیم؟ در راوتر A هم identify میسازیم چون ای 3 exit داره، یک exit ای 2 exit با ای هم 3 exit. صحیح است نه انشاءالله؟ خب برادر عزیز پس چون ارتباطات برقرار نیست، این حال چون راوتر ای ما و شما در بین است برادر عزیز، در بین قرار داره، از اون لحاظ به خاطر عیارسازیه که ما بتانیم راوتر بی با خود راوتر ای و راوتر ای باز راوتر بی بتانم با وسیله راوتر ای به راوتر دی و به راوتر ای وصل شوه، ما و شما یک عملیه استاتیک که در اینجا انجام میتیم. چرا؟ به خاطر ازی که تا راوتر ای با بی و برعکس ای با راوتر دی و ای اتومات ترنسلیشن انجام بده. و دیگه دیفالت خوبیش این است که برادر عزیز به این نتورکتان خوب شد چی؟ که ما ضرورت در راوتر بی نداریم که دی و ای را برازی معرفی کنیم. ما اگزیت اینترفیس برازی میتیم، باز هر پکیتی که برازی هم به اتوماتیک ترنسلیت میشه برای کی؟ برای راوتر دی و برای راوتر ای. این حال 3 اگزیت اینترفیس داریم برادر عزیز. ما شما دیگه میریم عملیه استاتیک انجام میتیم. به خاطر انجام دادن این عملیه برادران ما شما میایم در کجا؟ در راوتر اولی. در راوتر اولی ما شما میایم با کنفیگ تی میریم و در اینجا قبلا راوتینگ صورت گرفته بود را پاک میکنیم برادران. نو آی پی راوت نشته میکنیم چند 0.0.0.0 فاصله 0.0.0.0 با 200.100.100.1 اینی را اگزیت میکنیم. این حالا برادر عزیز دیگه نشته میکنیم بخش استاتیک آی پی راوتینگ. آی پی راوت میکنیم. آی پی راوت کو برای ما اگر فرض مثال با نتورک 10.0.0.0 با سابلت ماسک 255.0.0.0 کدام ریکویست به اگزیت اینترفیس چند برادر عزیز 200.100.1 که اینی اگزیت اینترفیس شد. با این ما شما چی میکنیم؟ فوروارد میکنیم 200.100.1 اینو چی میکنیم برادر عزیز؟ انتر میکنیم. و به اینمی سیستم باز برای ما چی که برادر عزیز آی پی راوت کو برای ما اگر از 11.0.0.0 با سابلت ماسک 255.0.0.0 کدام ریکویست آمد 11 را ببینید کدام راوترتون 11 سوی پیش از این 13 است، از خود از این 11 است. صحیح است نه؟ از خودش 11 است. 11 را نه بگو چند برادر عزیز؟
او شما دی را مشخص. دی فاز ایترنتش 12 است، ای فاز ایترنتش 13 است. اگزیت انترفیس برای دی چی است برادر عزیز؟ 1/0 آی پیش از برادر عزیز 200/102 را این حالا ما و شما اینجا ایدنتیفای میکنیم، میگیم چی برادر عزیز؟ 12 بود با چند برادر عزیز؟ با 200 چی گفت؟ 200 خب باشین که میره باز بین بیادر گمش و گینس هستیم ما 200/102 بالکل. پس میم در اینجا میگیم برادر قن آی پی راوت که برای ما باید مکمل پاکش میکنیم سر آی پی راوت کو اگر از نتورک 12.0.0.0 باز هم نماز که 255.0.0 بعد 200.200.200.2 همه طور است اینجا و راوتر ایما و شما چند است برادر عزیز؟ سیریالش سیریال 1/0 200.200.202 فقط 200.200.202 آی پی راوت کو برای ما از 13.0.0.0 با 7.0.0.0 بچی 200.200.200 انتر میکنیم برادر. بعد از این اکزیت میشه و اکزیت این بار انشاءالله که ما و شما ترانسلیشن و کمیونیکیشن هم میبینیم که چطور گپ است بین پی سی 0 و راوتر ای که آی پی 11.0.0.1 است. از راوتر ای فاز اینترنتش 11.0.0.1 پی سی 0 تا پیشتر هم پینگ نمیکرد. این بار میبینیم که چطور گپ است. فعلا هم دستینیشن هاست اند ریچبل است برادر. این حالا میریم به طرف پیدا نمودن پرابلم که در اینجا مشکل البته چی است. بسیار عالی است مشکل. دیفالت گیتوی البته ما شما آدرس ها رو ایدنتیفای کردیم. صحیح است انشاءالله. بالکل. خب یک بار از خود راوتر ما شما پینگ میکنیم 11.0.0.1 همه طور است انشاءالله. خب البته برادرها در این لب ما و شما بعضی از مشکلات جزئی صورت گرفته که نتونست ارتباطات ما و شما برقرار شد نظر به محدودیت وقت که نه برادرها داره و نه ما دارم. از اون لحاظ برادر عزیز ترابل شوتینگ و حل نمودن از این پرابلم از این لب برادرها در ویدیوی بعدی فراموش نکنین که انشاءالله ترابل شوت برای حلش بر شما کار میکنه. درس ما و شما دمیجه به پایان میرسه. تا درس بعدی شما را به خدای پاک میسپاریم. کامیاب باشین و خوش باشین.